سالیانی دور نزدیک دژ سپید سهراب با لشکر توران به ایران رسید. همه رو گرفت و کرلت و پار و اسیر، هر کی که گنده بود حتی حجیر. مرد آفرید مثل فشنگ که شنید رفتش به جنگ. جنگیدن و جنگیدن از مردن نترسیدن، ولی از بخت بد مثل حجیر گرد آفرید هم شد اسیر. کلا خود گرد آفرید و سهراب برداشت و فکر کرد میبینه خواب. موهای بلند گرد آفرید از زیر کلا خود اومد پدید. دوش بشک وزن و دو ابر و کمان، تو گفتی همی بشکفت هر زمان. آخ آخ ابر و کمان، ابر و کمان، ابر و کمان. دیگه دیره الان تو چنگمی، به بقیه بگو یار قشنگمی. گرد آفرید بعدش اومد با خودش گفت باید خرش کنم. کنون لشکر و دژ به فرمان توست، نباید گه آشتی جنگ جست. ز گفتار او مبتلا شد دلش، برافروخت و کنج بلا شد دلش. به همین سادگی فریب خورد گرد آفرید دل سهراب و برد. رفتن به سمت دژ سپید، بدو بدو در دژو وا کن. تک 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 دو، بدو بدو در دژو وا کن. تک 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 تک. گرد آفرید رفت توی دشتون، بستن در و روی سهراب گرد آفرید رفت بالای دژ. سهراب خیلی برخور بهش. بخندید او را به افسوس گفت، به ترکان ز ایران نیابند جفت. یهو سهراب خیلی پرشتاب، دیوار دژ رو کردش خراب. نمیدونست این کارا نمیده جواب. ای بابا شب سهراب شد بی خیال دژ، رفت تا فردا بیاد بکنلش. رفتن شبونه مردم از دژ، گرد آفرید نازش از دژ. سهراب سهراب گول خوردی، گول خیلی ناجور خوردی. اگه از این ویدیوها خوشتون میاد منو دنبال کنید و سابسکرایب کنید که منو گم نکنید و ویدیو رو لایک کنید که بفهمم این ویدیو خوشتون میاد و من این ویدیو براتون بذارم.